قتل وحشتناک خواننده معروف لس‌آنجلسی در غرب تهران، در حالی که تصمیمات زیادی برای آینده‌اش داشته. سلام دوستان، من مهسا هستم. به کانال خودتون حواشی هنرمندا خیلی خوش اومدین. توی این ویدیو به جزئیات و علت مرگ خواننده لس‌آنجلسی مهرداد نیویورک میپردازیم. لطفاً با ما همراه باشید. فقط قبلش اگه هنوز عضو کانال ما نشدیم، با زدن دکمه سابسکرایب به جمع ما بپیوندیم. اواخر سال گذشته سه زن جوان در دادسرای سرپرستی تهران از یک خواننده لس‌آنجلسی شکایت کردند. یکی از اونها به قاضی گفت چند وقت قبل یک خواننده لس‌آنجلسی معروف به مهرداد نیویورک از آمریکا به ایران اومد و برای اجاره رحم با ما قرارداد بست. ما هم که دیدیم پول خوبی بهمون میرسه قبول کردیم. توی این مدت هم مهرداد بیشتر از 2 میلیارد تومان برای ما و بچه هاش خرج کرد و بی صبرانه منتظر تولد اونها بود، اما حالا که چیزی تا به دنیا آمدن بچه ها نمونده از مهرداد خبری نیست و ما نمیدونیم با بچه هاش چی کار کنیم. با شکایت این زن تحقیقات شروع شد و همزمان با این اتفاق مردی هم به اداره پلیس رفت و خبر از ناپدید شدن خواننده لس‌آنجلسی داد. اون گفت که مهرداد نیویورک دایی منه و تابعیت آمریکایی داره و یه مدت قبل برای رسیدگی به اموالش به ایران اومده بود. توی مدت هم با یه دختر به اسم سارا ازدواج کرد و قرار بود فرزندانشون رو هم در رحم اجاره‌ای به دنیا بیارن، اما حالا به طرز اسرارآمیزی ناپدید شده. وقتی پلیس به سراغ همسرش سارا رفت، اون گفت که مهرداد املاک و مغازه‌های زیادی تو ایران داشته و منم مستاجر یکی از مغازه‌هاش بودم. بهم پیشنهاد ازدواج داد و گفت که دوست داره بچه‌های زیادی داشته باشه تا ثروتش به اونها به ارث برسه. دو نفر از زنانی که رحمشون رو اجاره دادن، دو قلو باردار بودن و زن سوم هم یک پسر باردار بود. مهرداد هم خوشحال بود که همزمان صاحب 5 تا بچه میشه و تا حدی که میخواست تعدادشون رو به 20 بچه هم برسونه. تا اینکه آخرین بار که برای سرکشی به ویلاهاش توی شمال رفته بود ناپدید شد. قرار بود بعد از به دنیا آمدن بچه هامون به آمریکا بریم، اما دیگه خبری ازش نشد. بررسی پلیس مشخص شد که مهرداد از کشور خارج نشده. از طرف دیگه هم معلوم شد که به تازگی مقدار زیادی از اموال و املاک مهرداد به نام سردفتری در غرب تهران ثبت شده. این موضوع مشکوک بود و ماموران به سراغ سردفتر رفتن، اما ایشون مدعی شد که در دبی با پرداخت دلار به مهرداد املاکش رو به صورت قانونی خریداری کرده و حتی دستخط مهرداد و مبایعه‌نامه ها رو هم نشون داد که کارشناسان خط تایید کردند که خط متعلق به مهرداده. اما در ادامه بررسی ها مشخص شد که سردفتر جوان با سرایدار خانه ویلایی مهرداد در یوسف آباد تهران تماس‌های مشکوکی داشته و مقداری پول به حساب یکدیگر واریز کردند. ارتباط این دو نفر مشکوک بوده و هر دو بازداشت شدند. پژمان یکی از کسانی بود که بازداشت شد. او ادعا کرد که قتل خواننده لس‌آنجلسی برای تصاحب اموالش بوده. وقتی از پژمان میپرسن که مهرداد رو میشناختی، میگه نه، من و همدستم به اسم شاهرخ اصلا اونو نمیشناختیم. من تو کار تبلیغات فعالیت میکردم و صاحب دفترخونه رو میشناختم. صاحب دفترخونه بود که من و همدستم رو برای دزدیدن مهرداد اجیر کرد. البته اطلاعات مهرداد رو دختر سرایدار در اختیار ماموران قرار داده بود. حالا چرا دختر سرایدار؟ دوستان اگه تا اینجا از ویدیو ما خوشتون اومده، لطفاً لایک رو بزنید تا بریم ادامه ماجرا رو بشنوید. بله، چرا دختر سرایدار؟ به این خاطر بوده که وقتی النا دختر سرایدار متوجه میشه که مهرداد قصد داره تو ایران ازدواج کنه و بچه های زیادی هم به دنیا بیاره، پیشنهاد میده که باهاش ازدواج کنه. اما مهرداد میگه دوست داره مادر بچه‌هاش خوشگل باشه و به اون میگه شما خوشگل نیستی. و وقتی مهرداد با سارا ازدواج میکنه، او و پدرش از مهرداد کینه به دل میگیرن و برای تصاحب اموالش با سردفتردار نقشه آدم ربایی رو طراحی میکنن و با اطلاعاتی که دختر سرایدار از ویلای مهرداد در شمال در اختیار اونها قرار میده، پژمان و همدستش به ویلای مهرداد رفتن و در پوشش مأمور پلیس با تزریق آمپول به اون بیهوشش میکنن و به تهران منتقلش میکنن.
اون 5 روز گروگان صاحب دفتر خونه و سرایدار و دخترش در حمام خونش بوده. بعد از شکنجه مجبور شد اموالش رو به دستور صاحب دفتر خونه منتقل کنه. اونها اعتراف کردند که اموال و املاک مرداد ارزشی بیش از 4,000 میلیارد تومان داشته. بعد هم چون فکر میکردن زنده موندن مرداد براشون دردسر میشه، اول اونو خفه میکنن و جسدش رو مسله میکنن و بعد هم در بیابانهای اطراف مهرآباد دماوند داخل یک بشکه به آتیش میکشن. حتی اونا اعتراف کردن بعد از سوزوندن جسد 5 تیکه پلاتین شماره دار هم که توی بدن مرداد بوده رو بین زباله ها انداختن. ماموران همراه اونها به محل جرم رفتن و بعد از پیدا کردن بخشی از جسد این خواننده مفلوک و ثروتمند برای انجام آزمایش‌های DNA در اختیار پزشک قانونی قرار دادن. واقعا این داستان شبیه یک داستان تخیلی و ترسناک. مرتاد نیویورک با نام اصلی جعفرآقای شریعتی متولد دهه 40 بود که حالا بعد از به دنیا آمدن 4 فرزندش که این همه وقت منتظرشون بوده باید توی شیرخوارگاه بزرگ بشن. خب دوستان عزیزم، نظر شما چیه؟ لطفا برامون کامنت کنید. اگه دوست دارین 5 فیلم ممنوعه گلشیفت فراهانی رو ببینین، حتما این ویدیو رو از دست ندین. با لایکاتون به همون انرژی بدین، ما رو به دوستان خودتون معرفی کنید. تا ویدیوی بعدی، بدرود.